اومدم اوکی. که ببرم رندتون آره. کنم. آره. فکر چه به خبره؟ خاطر اینکه دلخوری از ویدیوی خودت. آره. چون نتونستی حرف بزنی بعد اجرا کردم. بچه‌ها من میگم آسون بخون رپ میکنی آجی. آره یه والا چقدر رو دارن بچه‌های این دور زمونه. خب چون اول من گفتم گوشته بعد گفتم همش گوشته. سوسی. عزیزم سلام، خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. این دفعه با من و مبینا و مونا. سلام علیکم خانم، خواهش می‌کنم. هلو بچه‌ها. خیلی خوشحالم که دوباره منو میبینید و من شما رو میبینم. بله. اما سلام بچه‌ها، خوش اومدید به کانال هانا. امروز قراره که ببینیم هانا خانم چی برامون آماده کرد. بچه‌ها امروز با چالش هنگر گست چالش اومدیم. این چالش رو خیلی از بچه‌ها برامون توی کامنت ها توی ویدیوهای قبلی نوشته بودن. داشتم میگفتم این چالش به این صورت هستش که دهن همدیگر میبندیم، بعد اون کسی که دهنش بسته شده یه موزیک رو زمزمه میکنه. هر کسی که زود حد زد یه امتیاز میبره. آخر سر به کسی که امتیازش پایین تره، حالا اگه من باشم بچه‌ها به من یه چالش میدن که اینجا برگزار کنم یا حالا حتی تو گوشی فرق نمیکنه و واسه شما ویدیوشو بزنم تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. و اینم بگیم که بار دومه که ما داریم این چالش رو میریم و قراره آفرین. که آهنگ چالش- تکراری نزنیم، چون که چالش کانال قبلی رو منم آره برید توی کانال من اینجا دوباره میذارم، کانال مبینا رو ببین. تو هم باید کانال بزنی منم دیگه. آره کانال بزنه بچه‌ها. Yeah, boy. من همیشه Coming مونا و soon. مبینا رو با هم دیگه قاطی میگیرم، قاطی میکنم. زن کاغذ قیچی. بازم این اتفاق افتاد. همیشه توی سنگ کاغذ قیچی خیلی خوب بود. آره شانس داره دیگه، البته که شانس داره، بالاخره ما که نه. انتخاب کردی آهنگ می‌خوای بگی؟ بله. اوه، آفرین، آفرین. فکر کردم. آهنگی. فارسی قدیمی خیلی هم آره، خوندن. با هم آها آهنگی داری؟ تا فکرم یه همچین آهنگی دارین داره میخونه. دروغ نیست ولی نگاه کن بیا. بگو ابر بباره بیا آفرین آفرین. هادی بیا. خب حالا مبینا 1-0. اومدم اوکی. که ببرم رندتون آره، کنم. آره. فکر چه به خبره؟ خاطر اینکه دلخوری از ویدیوی خودت. آره تو ویدیوی مبینا من بردم. مبینا با الان دلخور اومده دیگه هممون رو قلمه کنه. منم نه. شمایی بله. بریم. ناز نکن تو امتیاز آفرین. آهنگای آسون بگو. من دیدی آهنگایی که دیگه واقعا کویرم میخواد بگو اب من بباره. این خیلی بلدم. بد اجرا کردی. نه من فهمیدم. چون نتونستی حرف بزنی بعد اجرا کردم. بچه‌ها تیشرتشو میبینید؟ تام و جری. حالا تیشرت منو ببینید. خیلی Kiss me, خفن. I'm Kiss my hot. heart. الان شمایی نه؟ بله. بانگه موقع آهنگای گاتپوری فلان نه. میدونی ترکیه؟ نه رپه. رپه. موقع من میگم آسون بخون رپ میکنی آجی. آره یه 2,000 years later. تو میگی به من بس اینجا چیکار میکنی با من الان؟ یه چیزی شده. چرا ساکتی؟ دوست داری من خب نوبت بریم. کیه؟ شمایی. شمایی آماده ای؟ بله ناخدا. برو. ما دلامون خیلی دوره. منو با همین آره. 2-1-0. آماده ای؟ یه بار دیگه از اول گوش کنید. ترکیه؟ آره. عزیزم خب من ترکی بلد نیستم. خب من امتیازمو باید بگیرم الان، بالاخره نمیشه تو نوبت من. من بعد از اینو دیگه نمیرم آهنگ. خب اوکی. 2-2-0. شمایی. یکم بیا این ورتر هست. میدونی حالا نه، این روزا نه، این نبود. نه. واقعا این نبود. من دیگه هانا این نبود. دیگه اولشی که شنیدم رفت. بذار بخونه. 3-2-0. بازم دارم میبرم بچه‌ها. 2,000 years later.
لشیه به این خوش بودم که با یک نانیا بیا بابا بذار یه ما خورده بریم که با هر بهونه کنار تو باغچه. شما شدی 3-0. چرا من صفرم؟ عشقم تو هیچی حدس نزدی. وای همه خراب میکنه. محمد اصفهانیه. ها محمد اصفهانیه. ها قراره نه منصور بود قراره محمد اصفهانی حتی منم از صدم یک پیشو خوش دیدم خوش چقدر رو دارن بچه های این دور زمونه. خب شما دوست داریم باز برام مستنی نه بچه من اینو همیشه میخونم واسه همینه بلد. آره 2-3 شمایی رسیدم بهش. اوکی من بچه ها نمیخوام موزیک اجرا کنم، میخوام یه کلیپ اجرا کنم. خیلی همش میگم فکر کنم مبینا بفهمه. بیا بلند شدی؟ عاشق کلیپم نه بابا ببینم چیه خیلی ماهاشون از این چیزا خب. رد و بدل میشه بینمون. Love me baby. نه میگم یه کلیپه. میزنه رو پاش میره. خب همش گوشته من گفتم همش گوشته من گفتم. من گفتم منطقی باش به چشای من نگاه کن هانا من گفتم آقا بچه ها کامنت کنید. من بچه ها نمی‌دونم کامنت کی کنید گفت. این امتیاز رو نمیدیم چون اول من گفتم گوشته بعد گفتم همش گوشته سوسی. عزیزم 2,000 years later. 4-3-1 موزیک برو. من دوست داری یاره نه نبات نه خانم نه نگاه کن بریز بشم کندسکله. خب من میگم نه بمون بخوام فکر کنم ما برو نمیتونم اینا خیلی پلنگن سیخ میخ نه نمیخوان اینا خیلی پلنگن اینو گفتم اینطوری داره میخونه انگار آهنگ بندری سیخ میخ نه نمیخوان خانم نه ریتمش اینطوری نیست بچه ها این آهنگ اینطوریه هانا اینطوری میکنه اینا خیلی پلنگن اینا خیلی پلنگن سیخ میخ نه نمیخوام. من یه آهنگ دیگه بر بچه اجرا میکنم امتیاز به خودم نمیدم برای دیدن آفرین. تو قرارم تو بیای از سفر. ما چهاریم اون سه اوکی. این قرارا عاشق شده و خبر نداره عاشق شده و ویدیو میگیری از خودت بعد میگی میس یو بیبی I miss you baby I miss you اینجوری میگی بعد استوریش میکنی بعد ما رو هم تگ میکنی من میگیرم بچه ها استوری میکنم. I miss you I miss you baby I miss you بچه ها مرسی که با ما همراه بودین من فکر کنم خیلی خوش خیلی گذشت. خوش گذشت من اصلا نفهمیدم که کی تموم شد دمتون گرم که اومدین تو این ویدیو شرکت کردین مرسی که ما رو دعوت رقابت کردین خیلی سخت بود. بچه بین ها علما یکم اختلاف بود. ولی همیشه کاپ دست کیه برامون دوباره بنویسید چه چالشایی دوست دارین. من از بچه‌ها دوباره قول گرفتم توی ویدیوهای بعدی دوباره باشم. قراره کلی چالش‌های خفن بگیریم. هم کانال من هم کانال مبینا رو فراموش نکنید. ماش به مرسی که کلاتون. بودید بای بای.